از موضوعاتی که دشمنان و حتی احمقها آن را برای پیامبر خدا نقطه ضعف می دانند و از آن طریق به پیامبر حمله می کنند، ازدواج‌های متعدد پیامبر و اتهام شهوترانی به رسول خداست. آنها پیامبر را با خود و نیازهای خود مقایسه می کنند. از آنجا که پیامبر به مقام عالی نبوت و رسالت رسیده بود، عموم مردم بسیار اشتیاق و تمایل داشتند که با پیامبر خدا وصلت کنند و به او منتسب شوند. از مهمترین عوامل ازدواج پیامبر مبارزه با سنت‌های غلط در بین مردم بود. برای اطلاع از جدیدترین ویدیوها کانال رو سابسکرایب کنید و روی علامت زنگوله کلیک کرده ویدیو رو لایک کنید و نظرات ارزشمندتون رو در قالب کامنت ها برای ما بنویسید. حتما این کانال رو به دوستان و عزیزانتون معرفی کنید. یکی از ازدواج های پیامبر با دختر رئیس قبیله بنی مصطلق بود. در قصبه بنی مصطلق عده‌ای از زنان و مردان به اسارت در آمدند. جویریه دختر حارث رئیس قبیله نیز به اسارت در آمد و سهم یکی از مسلمانان به نام ثابت ابن قیس شد. جویریه با مولای خود قراردادی نوشت که در ازای پرداخت پولی آزاد شود. پس دختر به نزد پیامبر آمد و عرض کرد: ای رسول خدا، من جویریه دختر رئیس قبیله هستم. من برای آزادی خود به مبلغی پول نیاز دارم. و سپس با بغضی در گلو و شرمندگی سر را پایین انداخته و گفت: آیا مرا در تهیه این پول یاری می کنید؟ پیامبر فرمود: آیا می خواهی برای بهتر از مبلغی پول تو را یاری کنم؟ آیا حاضری آن مقدار پول را به مولایت بپردازم و تو را آزاد و اگر مایل بودی به عقد و ازدواج خود درآورم؟ جویریه با میل و اشتیاق گفت: آری، حاضرم. و پیامبر چنین کرد. وقتی این خبر به مسلمانان رسید گفتند: پیامبر ما داماد این قبیله شده است و ما چگونه خیشان رسول خدا را به اسارت و غنیمت بگیریم؟ این کار نارواست. پس خیلی سریع بسیاری از اسرای بنی مصطلق که نزد مسلمانان اسیر بودند آزاد شدند و تعداد آنها به 100 نفر می رسید. با انتشار خبر آزادی اسیران، قبیله بنی مصطلق همگی اسلام آوردند. آیا این ازدواج ارزش این همه خیر و برکت را نداشت؟ چرا؟ داشت. همانگونه که ازدواج پیامبر با عایشه به جهت پیوند با قبیله بنی تمیم بوده است و همینطور ازدواج پیامبر با صفیه نیز این فایده و اثر را داشت. در آن زمان نداشتن همسر برای زنان بیوه عیب و ننگ محسوب می شد. بعد از وفات همسر دختر عمر ابن خطاب که از مجاهدان بدر بود، عمر ابن خطاب به ابوبکر پیشنهاد کرد که با دخترش حفصه ازدواج کند، اما ابوبکر نپذیرفت و عمر بسیار خشمگین شد. سپس به عثمان پیشنهاد داد، او نیز قبول نکرد که با دختر عمر ازدواج کند. عمر شکایت نزد پیامبر برد و رسول خدا فرمود: حفصه با کسی که بهتر از عثمان است ازدواج می کند. سپس حفصه را از عمر ابن خطاب خواستگاری و با او ازدواج نمود. ازدواج دیگر پیامبر با ام حبیبه دختر ابو سفیان بود. ام حبیبه با همسرش عبیدالله ابن جهش در مکه مسلمان شدند و سپس بر اثر آزار و اذیت مسلمانان به حبشه هجرت کردند. در حبشه شوهر ام حبیبه مسیحی شد و در همانجا فوت کرد و ام حبیبه تنها و غریب در کشوری دوردست
بیپناه ماند. پیامبر از حال او اطلاع یافت و به نجاشی پادشاه حبشه نامه ای نوشت و از او خواست تا ام حبیبه را برای پیامبر خواستگاری کند. ام حبیبه با شنیدن این خبر چنان خوشحال شد که تمام علنگوهای خود را به غلامی که این خبر را از سوی نجاشی آورده بود بخشید. پیامبر با زنی ازدواج کرد که او را ندیده بود و جوانی و زیبایی زن برای رسول خدا ملاک نبود. بعضی از ازدواج‌های پیامبر اهداف سیاسی و پیوندهای قبیله‌ای را شامل می‌شد که ازدواج با صفیه دختر یکی از یهودیان خیبر نیز با همین منظور صورت گرفت. صفیه را بعد از فتح خیبر نزد رسول خدا آوردند در حالی که صورتش توسط همسرش که روز قبل در جنگ خیبر کشته شده بود کتک خورده و کبود شده بود. پیامبر به صفیه فرمود اگر اسلام بیاوری تو را به همسری خود در می آورم و اگر بر یهودیت خود بمانی تو را آزاد خواهم کرد تا به قبیلت بازگردی. صفیه جواب داد قبل از این ایمان آوردم و ماندن نزد رسول خدا برایم ارزشمندتر است و این باعث دوستی بین مسلمانان و یهودیان و ترغیب آنها به پذیرش اسلام شد. ضمن اینکه صفیه دختر رئیس قبیله یهودیان بود و باید شخصیت اجتماعی او حفظ می شد. بسیاری از همسران پیامبر از زنان سال خورده بودند و زیبایی چندانی نداشتند و این خود نشان از این دارد که پیامبر از روی شهوترانی ازدواج نمی کرد. اولین بار پیامبر در سن 25 سالگی با زنی سال خورده در سن 40 سالگی ازدواج نمود که حضرت خدیجه کبرا نام داشتند و باعث حفظ و رشد اسلام در سالهای اولیه رسالت بودند. پیامبر اسلام از هر عیب و نقصی مبرا بودند و ازدواج‌های آن حضرت همه بر اساس مصالح و اهدافی والا انجام می‌شدند که باعث رشد و پیشرفت اسلام می‌شد. درود و سلام خداوند بر پیامبر رحمت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم. پاینده و عزیز باشید.